سلام دوستان، روزتون بخیر. من فرنک هستم و اینجا کانال فراندوخته. اگر که توی جزء خانواده ما هستین که خیلی هم عالی، اگر نه حتما اون آیکون سابسکرایب رو بزنید تا جزء خانواده ما بشین. دو تا مطلب اومدم اول قبل از آموزش بگم، بعد بریم سراغ آموزش. مطلب اول این که بچه همتون مجبور نیستین برای خیاطی کردن الگو کشی یاد بگیرین، چون خیلی ها میان توی دایرکت، حالا توی اینستاگرام یا توی چیز برای من کامنت میذارن توی یوتیوب که ما خیاطی بدون الگو رو دوست داریم، ما دوست نداریم الگو کشی انجام بدیم. الگو کشی حالا براشون سخته یا به هر دلیلی خیلی با الگو کشی ارتباط برقرار نکن، هیچ اشکالی نداره. من خودمم اوایل به دخترم بدون الگو کشیدن خیاطی رو یاد دادم، چون ناخودآگاه آدمو علاقه‌مند میکنه. وقتی شما یه دونه لباس، دو تا لباس میتونی بدوزی، حالا بدون الگو کشی دستت را میفته، ناخودآگاه علاقه‌مند میشی به خیاطی و بعد میری سراغ الگو. طبیعیه که الگو کشی یه کار خیلی ساده ای نیست، هم محاسبه داره، هم خب بالاخره یه مقدار خشک‌تره از وقتی که بدون الگو میخواین کار انجام بدین. برای خیلی از لباس‌های مثل لباس‌های جذب و مجلسی بدون الگو کشی واقعا معنی نداره خیاطی کردن. خب اما برای یه سری لباس‌ها مثل لباس‌های تابستونه، لباس‌های راحتی، انواع شلوارها و اوورال‌های راحتی که تو تابستون می‌پوشیم، پیرن‌هایی که تو تابستون می‌پوشیم، الگو کشی حالا خیلی هم اونجا لزومی نداره. نه اینکه لزومی نداشته باشه، یعنی میشه بدون الگو کشی هم کار انجام داد. یا همینطور الگوهای ساده مثل اون الگوی آستین کیمونویی که بهتون آموزش دادم. تا حالا ببینید چند تا مدل من بهتون آموزش دادم که به کمک اون الگو، که خیلی الگوی ساده ایه، یعنی اصلا الگوی خیلی سختی نیست، یه بار نگاه کنید به راحتی میتونید بکشید. حالا یا اون الگوی شومیز فری سایز، اینا الگوهای خیلی ساده ای هستن. اگر خیاطی رو تازه شروع کردی و برات الگو کشی سخته، از اینا شروع کن. و دومی که خب اصلا خیلی دوست دارن خیاطی بدون الگو انجام بدن. ما خیلی از آموزشامون توی کانال، حالا تو پیج کمتر، تو کانال معمولا خیاطی‌های بدون الگو هم آموزش میدیم. مثل آموزش امروزمون که یه خیاطی بدون الگو، یعنی از طریق روبر، یعنی از روی یه لباس دیگه برش زدن، از طریق روبر داریم این کار رو انجام میدیم. این مطلب اول که اصلا نگران نباشیم، ما خیاطی‌های بدون الگو همینجا میذاریم برای کسایی که دوست دارن خیاطی بدون الگو انجام بدن. مطلب دوم، ببین چقدر تونتونم حرف میزنم که زمان نبره. مطلب دوم این که چند نفر اومدن به من گفتن که آموزش ها رو بدون حرف زدن برای ما بذارید توی کانال یوتیوب، یعنی مثل آموزش های خارجی. اگر دیده باشین آموزش های خارجی حرف نمیزنن، سرعت فیلم هم بالا میبرن و حالا اندازه ها و اینا رو مینویسن روی فیلم و اونجوری آموزش میذارن. خیلی اومدن گفتن که مثلا به جای اینکه صحبت کنید موقعی خیاطی کردن توضیح بدین، اونجوری برامون آموزش بذارین، آموزش هایی که فیلم با سرعت بالاتریه و صحبتی هم نباشه. اینو گفتم اینجا بپرسم ازتون که دوست دارین آموزش ها به اون سبب؟ برای من فرقی نمیکنه، شاید اون راحت ترم باشه، چون من تون کارم رو انجام میدم، فیلم میگیرم، سرعتش هم بالا میبرم و بعد اون اندازه ها رو هم روش مینویسم. خیلی برام راحت تر تا دونه دونه بیام هر چیزی رو توضیح بدم بهتون، اینو اینجوری باید بکنید، اونجوری باید بکنید. این رو هم برام حتما کامنت کنید که دوست دارید فیلم ها با توضیح باشه یا نه با سرعت بالا، با یه موزیک متن معمولی، فقط اندازه ها و اینا رو روش بنویسن، چون هر دوش برای من امکان پذیره. خب امروز میخوایم یه تاپ بدوزیم بچه ها. تاپمونم بدون الگو میخوایم بدوزیم، برای اونایی که بدون الگو خیاطی میکنن خوش به حالشونه. آموزش امروزمون یه تاپ بدون الگوه، فقط باید جنس تاپتون، جنس پارچتون حریر باشه، یه حریر خیلی ظریف باشه، چون اصلا مدل تاپ یه جوری دلاه. خب برای این باید پارچه اینقدر ظریف باشه که دلاش هم خیلی ضخیم نشه. من یه پارچه حریر دارم که اینجا پهن کردم. 1.5 متر شما حریر میخواید. خب این 1.5 متر عرض پارچه هم 1.5 متر دیگه، پس یه مربع به شما میده. اولین کاری که باید بکنید اینه که مربعتون رو، همون پارچه‌ای که خریدین رو، یه بار از طول و یه بار از عرض تا میکنید. ببینید به این حالت یه بار از طول تا میکنم، یه بار دوباره از عرض تا میکنم به این حالت. خب باز به هم یه مربع میده. پس یه پارچه 1.5 متر در 1.5 متر یه بار از طول تا کردم، یه بار از عرض تا کردم، به هم یه مربع میده، یعنی 4 لایه. حالا بریم آموزش رو روی پارچه اصلی بهتون بگم. خب بچه همونطور که بهتون گفتم یه بار از طول یه بار از عرض تا کردم، باز به هم یه مربع داد. حالا میام این مربع رو از قطرش، جاهای مختلفش حتما سوزن بزنین چون حریر بازی نکنه، از قطرش هم تا میکنم.
چی بهمون میده؟ یه مثلث. بعد از اینکه بچه‌ها اینو تا کردین، ببینیم من میام یه تاپ یا یه تیشرت، یه چیزی که باش راحتین رو میذارید روی این مثلثه. این سمتش که مثلثه یعنی 2 لایه در از 4 لایه، من تیشرت و تاپم رو باید طوری بذارم خب که انتهای سرشونم دیگه اینجا رو قطع کنه، یعنی پارچم حروم نشه. اگر پایین تر بیارم خب ببینید طبیعتا سرشونم انتهاش با این مماس نمیشه، تا جایی بکشیدش بالا که انتهای سرشونتون با این لبه کار مماس بشه. در این صورت پرس پارچتون کمتر میشه. خب اولین کاری که میکنم میام سرشونم رو اینجا میکشم، شیب سرشونم رو به کمک این تیشرت هم ببینیم میکشم. خب حالا خطی که برای یقه میخوام بکشم باید 10 سانت باشه، یعنی خط کشم رو همینجوری ببینی صاف میارم پایین، جایی که این سمت کارم 10 سانت، این سمتم هم سرشونه رو قطع کرده، یه خط میکشم. پس چی شد؟ به یقه لباستون کار ندارین، خط کشتون رو 10 سانت در نظر میگیرید. از 10 سانت از بالا همینجوری مماس میارم پایین، جایی که صفرش رو سرشونم افتاد و 10 سانتش رو 4 لام افتاد، یه خط میکشم به این حالت. خب بعد از اینکه این رو کشیدین، حالا میخوام حلقه بکشم، ولی از طرفی میخوام هر چقدر که گشادی تاپمه بتونم استفاده بکنم. پس لباسم رو یه جوری میچرخونم که هم بتونم حلقم رو به این حالت بکشم. ببینید این الان حلقه من میشه. آروم آروم حلقم رو میکشم و میام جلو. ببینید به این شکل. نمیدونم تا حالا روبر کردین کاری یا نه، ولی روبر کردن از اون تکنیکاییه که قدیما تو خیاطی‌های قدیمی خیلی رایج بوده که روی یه لباس میمدن یه لباس دیگه از روی اون برش میزدن. ببینید من الان حلقم رو هم کشیدم، از اینجا به کمک این لباس اومدم یه حلقه در آوردم. خب به این شکل میتونید حلقه رو یه ذره بالاتر بیارید، چون الان این بلیزه و حلقش بلنده. یک کم هم میتونید حلقه رو بالاتر بیارید که خیلی حلقتون باز هم نشه. خب اگه بچه‌ها پارچتون 1.5 متر باشه، وقتی از بیخ سرشونه خطکش متر رو میذارید، نهایت قدی که به شما میده باید 48 سانت باشه. 48-49 سانت بیشتر نمیتونه بده. پس این رو علامت میزنم، بعد میام این ورتر. خب باز از بیخ سرشونه میذارم، به جای 48 اینجا 50 رو علامت میزنم. چرا این کارو میکنم بچه‌ها؟ لباسایی که پایین گشاد میشه هرچی به سمت زیر حلقه میره ریزشش بیشتره، پس اونجا یه مقدار کمتر میگیرم. هرچی میام به وسط کار ناخودآگاه اینجا رو قدش رو بلندتر میگیرم که ریزشش رو بتونم جبران کنم. اون ریزش رو درست شد؟ خیلی خوب. بعد از اینکه این کارو کردین، از این خطی که ببینم تو فیلم میفته بیارم یه ذره پایین‌تر، از این خط صافی که گفتم بکشید 10 سانت بعدش سرشونتونه، از این خط به اندازه دیگه این بازی یقتونه بچه. هر چقدر که بخوایم، مثلا من برای پشت 4 میام، برای جلو 8 میام، میتونید 5 بیاید، 10 برای پشت، 10 بیاید برای جلو. این دیگه واقعا سلیقه خودتونه که چقدر بازی یقه بخواید. ببینید دیگه کمتر از این نیاین که دیگه توی سرتونم بره مشکلی پیش نیاد، چون ما به این کار زیپ و اینا که نمیدیم. پس من برای جلو 8 گرفتم بلندی رو، برای پشت 4. شما میتونید 10 بگیرید و 5 بگیرید. خب این رو هم کشیدم، سرشونش رو هم که کشیدم، حلقم هم ببینید به این حالت کشیدم. درست؟ اینم خط پهلومه. الان دیگه میتونید کار رو ببرید. این انحنای پایین کارتون هم خیلی مهمه. خب پس قد رو چجوری گرفتم بچه‌ها؟ ببینید نهایت قدی که به من میده الان توی این حالت از سرشونه میشه 48. یه مقدار میام از سرشونه این ورتر، خطم رو 49-50 در نظر میگیرم و بعد از این خط صافی که بالا کشیدم 52-53 در نظر میگیرم. این میشه یه گردی که ببینیم به این حالت. خب حالا میرم که شروع کنم به برش زدن. ببینیم در از 4 لایه ها بچه‌ها، 2 لا برای جلوی کار، هم جلوی کار هم پشت کار بسته است، رو 2 لایه بسته قرار گرفته. ببینید خب
اول 4 لاش رو برش میزنم، بعد برای قسمت جلوی کار دوباره یه ذره گودی گردنش رو تغییر میدم. اول حلقش رو هم برش بزنم. تو و این پهلوها که دلا دلا بازش میکنم. پس پشتی ها رو در آوردم، دوتای پشت رو در آوردم. الان باید جلو رو حلقه گردنش رو برش بزنم. به این حالت جلوم رو برش زدم. درست شد. پس 2 تا شد برای جلو که باز شدن گردنش به این حده. 2 تا هم برای پشت کارتون. از مابقی پارچه 2 تا نوارم میبرم. 2 تا نواره ببینید به این حالت عرض 13-14 سانت که بعد میخوام اینو به هم وصل بکنم و اینا به حالت دور گردن مثل دستمال گردن بتونم ازش استفاده کنم. دیگه چیز دیگه ای از کار نمیمونه. بریم که شروع کنیم به دوختن. خب بچه ما 2 تا لا برای جلو، 2 لا برای پشت برش زدیم. خب همین کمک میکنه که من از همین استفاده بکنم و دیگه نخوام نوار اوریب سجاف بزنم. اولین کاری که میکنم میرم یقه پشت، یقه جلو رو دوخت میزنم 2 تا لا رو و دوخت نیشش هم میزنم. بعد از اینکه یقه پشت و جلو رو دوختم و دوخت نیشش هم زدم، ببینیم هم دوختم هم دوخت نیشش زدم. موقع نوبت دوخت سرشونه هاست. ببینیم الان این 2 تا سرشونه پشته، این 2 تا هم سرشونه جلوه. میارم میذارمشون کنار هم. از این خط ببینید، از خط دوخت یقم قشنگ میذارمشون کنار هم، درز ها به سمت بیرون، در هر دو سمت درز به سمت بیرون و دوخت میزنم. هم این سمت کار رو هم اون سمت کار رو. در اصل جورایی سرشونمون قلفتی میشه، یعنی هم از سمت جلو هم از سمت روی هم از سمت داخل در سرشونه تو میفته. بدوزمش. خب بچه ببینیم من الان یقه رو دوختم، سرشونه رو هم دوختم. ببینید این الان سرشونه به یک سمت برگردونمش، هم از طرف داخل هم از طرف بیرون. ببینید که قلفتی شده. خب حالا نوبت میرسه به دوخت حلقه. برای اینکه حلقتون رو هم بچه قلفتی کنید قبلا هم آموزشش رو گذاشته بودیم که حلقه ای که سرشونه داشته باشه به راحتی میتونید قلفتی کنید. کافیه که ببینید این رو باز میکنید لباس رو کامل به این شکل. خب بعد از یک سمت کافیه که لباستون رو تا بزنید به این حالت یا لوله بکنید. رسیدیم به اینجا، کافیه این سمت سرشونه رو بگیرید بیارید بذارید رو این سمت سرشونه و از سرشونه اول فیکسش بکنید، چون سرشونهش مهمه که هر دو سمت یکی باشه. فیکسش میکنم با سوزن به این حالت و بعد از اینجا میدوزم حلقم رو میارم تا این سمت به این شکل و از این ورم میدوزم حلقم رو میارم به این سمت کاملا به راحتی. یه سمت رو دوختم، سردوزم زدم. ببینید حالا باید لباس رو از داخل کار در بیاریم، چون انگار که لباس میره توی این. خب به این حالت. خب یک سمت کار ببینید حلقش دوخته شد. میتونید الان اول دوخت نیشش هم بزنید، اتوش هم بزنید و بعد بریم سراغ سمت دیگه کار. برای دوباره سمت دیگه کار باز دوباره همینطور ببینید لباس رو اینجوری تا میکنید. وقتی رسیدید به اینجا این ور از سرشونه بالا سرشونه از پایین میارم میذارم روی هم دیگه و دوختش رو میزنم. خب بعد از اینکه بچه ها حلقه ها رو هم قلفتی کردیم دیگه میرسیم به درز بغل. درز بغل هم ببینید الان از اینجا قشنگ میام از زیر بغل این درز ها رو میذارم روی هم دیگه، یه سنجاق میزنم، از این سمت میدوزم تا پایین، از این سمت میدوزم تا پایین تا هم درز از سمت داخل هم از سمت بیرون قلفتی بشه. هر دو سمت رو هم به این حالت درزش رو میدوزم. پایین کارم هم ببینید تمامش رو سردوز زدم و تر تمیز. حالا شما میتونید همین لبه کار رو برگردونید و تمام بشه کار که 2 تا لبه است دیگه، 2 تا، یکی روی یکی زیر. یا اینکه مثل من ببینید 2 تا نوار گرفتم، یه نوار پهن‌تر یه نوار باریک‌تر.
این نوار رو گرفتم برای لایه زیری و یه نوار باریکتر برای لایه روی که چیکار میکنم، میام به لایه زیری این نوار پهنه رو میدم به این حالت و به لایه روی این نوار باریکه رو میدم. اینجوری دو تا لایه ها روی هم دیگه در عین اینکه بازی میکنن بچه‌ها خیلی کارتون بامزه میشه، یه ذره سنگینی میده به کارتون چون حریره و بازی که میکنه خیلی خوشگل میشه. میتونید این نوارا رو هم ندید، میتونید حتی قد تاپتون رو یه ذره کوتاه‌تر هم بکنید که مثل کراپ بشه، همه اینا امکان داره. ولی من الان میخوام این نوارا رو به پایین کارم بدوزم، اونی که پهتره رو به لایه داخلی، اونی که باریک‌تره رو به لایه بیرونی. میزان نواری هم که بچه میخواد به اندازه 2 متر و نیم، از هر کدوم 2 متر و نیم نوار میخواد. ببینید من کار دوختم تموم شد، خیلی تاپ سبک، خوشگل، راحت و خیلی هم دیدین که سریع دوخته شد. این نوارا رو من به پایین کار دوختم، پهنه رو به لایه زیری، باریکه رو به لایه رویی و بعد از اون اضافهش هم بچه‌ها من یه حالت نوار برای دور گردنم درست کردم که اگه خواستین دور گردن گل بزنه خوشگل بشه. خیلی کار باحال و قشنگیه، توی مدت زمان کوتاهی هم به راحتی میتونید بدوزینش. تن مانکن کنم ببینید بچه‌ها، این نوارم میبینید دور گردنشه، من از مابقی پارچه درست کردم، حالا دور گردن روی سرشون میتونم ببندم، دور گردنشون میتونم ببندم. خلاصه که خیلی کار بامزه، راحت و مناسب سن نوجوانا و تینیجر است. امیدوارم آموزش امروز رو هم دوست داشته باشین و استفاده کنید ازش.